اهل مدینه انصار با وجود رسول الله انس گرفتند، اما شیطان همیشه کارسازه، همیشه در کمین نشسته و فرصت ها رو میشماره، تا اینکه یک روزی در فتح حنین غنایم زیادی، اگه اشتباه نکنم در فتح حنین بود، غنایم زیادی در اختیار رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار گرفت. پیامبر 100 تا شتر به ابو سفیان داد، انصار هم همراهش بودن، 100 تا شتر به اون داد، 100 تا شتر به اون داد. به انصار چیزی نداد. تو صفوف انصار یک زمزمه شنیده شد: ما جاش دادیم، اهل مکه بیرونش کردن، مصادره کردن اموالشون، زندگیشون، شکنجه دادن، کشتن، ما جاش دادیم، تحویلش گرفتیم، راش دادیم، حمایتش کردیم، باهاش جنگیدیم، همراهش یعنی باهاش جنگیدیم بر علیه دشمنانش. الان میاد 100 تا شتر میده به ابو سفیان که 21 سال باش مبارزه کرد. وقتی این مقوله بهش رسید جمعشان کرد، 3 تا جمله بهشون گفت، 3 تا جمله به انصار گفت. بس جمله ها را بشنوید. یا معشر الانصار، جلسه خصوصی فقط با انصار. ما مقالتون بلغتنی عنکم، این چه مقولی است که از شما به من رسیده. الا ترضون ان یذهب الناس بالشاء والبعیر و ترجعون انتم برسول الله صلی الله علیه وسلم. آیا راضی نمیشی مردم گاو و شتر و گوسفند بگیرن برن، رسول الله مال شما باشه، رسول الله با شما بر بگرده به مدینه، به شهر شما؟ این دستمالای رو سرشون بود، آوردن پایین گذاشتن رو چشمشون. کسی صحبتی نیست دیگه. آیا راضی نمیشه مردم گاو و گوسفند و شتر بگیرن، رسول الله با شما بر بگرده؟ دستمالاشون گذاشتن رو چشمشون، شروع کردن. جمله دوم: لو سلك الانصار سلك الناس شعبا و سلك الانصار شعبا لسلكت شعب الانصار. اگر مردم راهی رو انتخاب کردن، انصار راهی رفت، من راهی میرم که انصار رفته. بیشتر گریه کردن. اما جمله آخر گفت: یا معشر الانصار المحیا محیاکم و الممات مماتکم. زندگی من در جمع شماست و مردن منم در شهر شما و جمع شماست. گفتم بس دیگه طاقت نداریم. و نسو اشتباه کردیم، ما گاو و گوسفند و شتر نمیخوایم. چیزی شیطان القا کرد. کذالک یبین الله لکم آیاته لعلکم تهتدون. این چنین خداوند قدرت آیات خودش، این آیات و عظمت خودش، که این آیات چه قدرت هایی داره که دشمن رو تبدیل به دوست میکنه. قدرت 2 تا جمله اونقدر زیاده که حد و حسابی نداره. لا اله الا الله محمد رسول الله. کل جهان اسلام، دیده و ندیده، مرده و کسی که بعد به دنیا میاد، همین میشه برادر تو. همین 2 تا جمله دیگه. حتی وقتی دعا میکنی میگه اللهم اهدنا فی من هدیت. دیگه برای خودت هم دعا نمیکنید، همه رو شریک میکنید. اللهم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات. دیگه همه رو شامل میکنید. 2 تا جمله چقدر قدرت داره. آیات خدا خیلی قدرت داره.